با سلام و تجدید تبریکات نوروزی خدمت اعضای محترم شورا و ناظران محترم اجلاس، همه دوستان، رفقا و خواهران و برادران گرامی، به همه شما آغاز سال 1400 رو تبریک میگم. آغاز سال 1400 به معنی 40 ساله شدن پایداری این شورا در برابر رژیم ولایت فقیه که بزرگترین و طولانی ترین مقاومت سازمان یافته تاریخ ایران رو نمایندگی میکنه. در شروع اجلاس میان دوره‌ای یاد اعضای فقید شورا، این یاران خاموش اما پرخروش شورا رو بزرگ و گرامی می‌داریم که در ماه‌های اخیر از میان ما پر کشیدند. به خصوص خلبان مجاهد، سرهنگ بهزاد معزی، قهرمان ملی و پر افتخاری که در اون پرواز خطیر و تاریخی مسئول شورا رو از تهران به پاریس منتقل کرد و به عنوان یکی از اعضای هیئت نمایندگی مجاهدین در جلسات شورا بی وقفه حضور داشت. به روح پرفتوحش درود می‌فرستیم. همچنین گرامی می‌داریم یاد و خاطره تابناک دیگر اعضای صدیق و پرکشیده شورا، نویسنده، شاعر و متفکر والا مجاهد صدیق حمید اسدیان و مجاهد صدیق جلال پراش از فرماندهان دلیر ارتش آزادی بخش، و سلام به خواهران مجاهد و صدیق، افسانه پیچگاه و سعیده شاهرخی که هر یک برای سالهای متمادی مسئولیت‌های سنگینی تو این مقاومت به دوش داشتند و شایستگی زن ایرانی رو نشون دادند. بله، به همه اونها درود میفرستیم. درود درود درود. دوستان عزیز، سال 1400 که تازه آغاز شده یک سال تعیین کننده است. در این سال تا جایی که قابل پیش بینیه چند تحول مهم در پیشه که هر کدوم از اونا میتونه تأثیرات سیاسی و اجتماعی دامنه‌داری داشته باشه. از نمایش انتخابات ریاست جمهوری رژیم و سرنوشت توافق اتمی تا بیرون زدن آتش قیام ها، اما در حالی که رژیم راه گسترش بیماری رو در شهرهای ایران بازگذاشت، با اینکه از اقدام‌های اساسی برای مهار بیماری تفره رفت، با اینکه حاضر نشدند که حتی اندکی از ثروت 1000 میلیارد دلاری بنیادهای خامنه‌ای رو برای مقابله با این بیماری هزینه کنند، با این همه آمادگی اجتماعی برای قیام از بین نرفته و همچنان مهمترین واقعیت ایرانه. جامعه ایران یک بشکه باروت آماده اشتعال و انفجار علیه ستم آخوند است. شرایط اینی برای سرنگونی رژیم مهیاست. یک تعارض سهمگین و آتشین بین جامعه ایران و استبداد حاکم برقراره و رژیم شکننده و پوسیده و بیراه حله. امروز به صورت قابل رؤیتی اوضاع سیاسی و اجتماعی برای سرنگونی رژیم آماده و پخته شده است. واقعیت غیر قابل انکار ورود جامعه ایران به فاز قیام و جنبش، اونم از دی ماه سال 96 به این طرفه. از اون روز تا به حال 5 قیام سراسری و قیام‌های متعددی در کازرون، برازجان، سیستان و بلوچستان برپا شده. به علاوه اعتصاب‌ها و اعتراض‌های سراسری توسط اقشار مختلف جامعه، از کامیونداران تا بازنشسته‌ها، کارگران فولاد اهواز، نیشکر هفت تپه، معلمان، دانشجویان و پرستاران تا کارگران صنایع نفت و گاز و پتروشیمی و پالایشگاه‌ها و نیروگاه‌های برق پی در پی جریان داشته. رژیم
کاملا آگاهه که از جانب قیام‌های بسیار رادیکال تهدید میشه، اما قادر به ارائه راه حل سیاسی و اقتصادی برای مهار قیام‌ها نیست. هر راه حلی هم در پیش بگیره بنیادهای خودش رو نفی میکنه. یک زمینه مهم این تعارض فراگیر شدن یک فقر دردناکه که دائما سایر نارضایتی ها رو به جوش میاره و رژیم براش راه حل و پاسخی نداره. بهتره بگیم نمیخواد و نمیتونه به اون پاسخی بده. حومه های شهرها با توده های میلیونی محروم از خدمات شهری و عمدتاً بیکار و بی‌درآمد پشتوانه لایزال این شورش ها هستند. این حومه ها حاصل ویرانگری و غارت و سیاست های ضد مردمی رژیمه که از دهه 70 شروع شده و ظرف این 3 دهه تضادهای بنیادینی رو در خودش انباشته کرده که قابل مهار نیست. شهرهای شورشی عنوانیه که اولین بار مسئول شورا در مورد وضعیت شهرهای ایران به کار برد و خود رو در قیامهای سالهای اخیر به خصوص در خیزش عظیم آبان 98 نشون داد. به موازات تکامل شرایط عینی برای سرنگونی، رژیم به وضعیتی تنزل پیدا کرده که در 4 دهه گذشته سابقه نداشته و نداره. شکنندگی حکومت، ته کشیدن ذخایر و ظرفیتش برای باز تولید قوای حیاتیش و همچنین فرسایش قوای سرکوب زیر فشار طغیان جامعه رژیم رو به ورطه‌ای کشونده که همه راه کارهاش برای حفظ قدرت تعارض بین جامعه و حکومت رو آتشین تر میکنه. خوبه که در این باره به سیاست رژیم در چند عرصه مهم توجه کنیم که یک به یک برخاسته از تناقض مرگبار این رژیمه. اول در مورد حمله ها و موشک‌اندازی های رژیم علیه پایگاه های آمریکا در عراق یا مراکز نفتی و تأسیسات فرودگاه ها در عربستان که از شروع کار ریاست جمهور جدید آمریکا بیشتر شده. رژیم به این حملات نیازمنده تا بتونه تعادل درونی خودش رو حفظ کنه و طرفهای غربی رو برای لغو تحریم تحت فشار بذاره. حالا اگه به این آتش افروزی ها ادامه بده موقعیت خودش رو شکننده میکنه و اگرم کوتاه بیاد یک ابزار قدرت خودش رو از دست میده که راه رو برای از دست دادن کل قدرت و حاکمیت باز میکنه. دوم این که در مورد برنامه بمبسازی اتمی به اقدام‌های رو آورده نظیر غنیسازی اورانیوم با غلیظت بالا، تولید فلز اورانیوم که مصرفی جز بمبسازی نداره و خروج از پروتکل الحاقی. در هر حال ادامه این مسیر و تلاش برای ساختن بمب رژیم رو در زیر فشار تحریم‌ها و انزوای جهانی بیشتر قرار میده و تعارض جامعه با حکومت و دعوای درون رژیم رو شدت میبخشه. از طرف دیگه دست برداشتن از برنامه بمبسازی رژیم رو از ابزارهای قدرتش محروم میکنه و به سلب هژمونی و سلطه ولایت فقیه را میبره که اینم همون مرز سرخ خامنه‌ایه. در اینجا باز همون تناقض مرگبار رژیم خودش رو بیشتر آشکار میکنه. سومین موضوع تحریم‌های بین المللیه که رژیم رو به خصوص از نظر اقتصادی
به مرز خفگی کشونده. لغو تحریم ها نیاز مبرم رژیمه و بخش گسترده‌ای در درون رژیم آشکار و پنهان خواستار اون هستن که تحریم ها هرچه زودتر لغو بشه. در روزهای اول همین ماه آخوند روحانی میگفت برای اینکه تحریم ظالمانه از روی سر مردم برداشته بشه ما 1 دقیقه رو هم تو این زمینه از دست نخواهیم داد. اما از طرف دیگه خامنه‌ای از منافعی که تحریم ها به بار آورده دم میزد و میگفت به جای درخواست لغو تحریم باید نیروی داخلی خودمان را فعال کنیم و باز تاکید کرد که نباید کسی مسئله اقتصاد کشور را به رفع تحریم گره بزند. و 4مین موضوع معضل رژیم بر سر رابطه با آمریکاست. از یک طرف رژیم چه به خاطر برجام، چه به خاطر لغو تحریم ها و چه به خاطر انواع نیازهای تکنولوژیک و صنعتی به رابطه با آمریکا احتیاج داره، اما از طرف دیگه نمیخواد به خاطر این رابطه از سیاست‌های اصلیش عقب نشینی کنه. از مدت‌ها پیش، یعنی قبل از انتخابات آمریکا، خامنه‌ای و روحانی در این توهم سیر می‌کردند که به همون تعادل دوران اوباما و امضای برجام، اونم در سال 2015 برمیگرده. اما چنان که مسئول شورا گفته است، بعد از قیام‌های آبان 98 و دی 96 دیگر پیمانه خامنه‌ای پر شده و سبوی ولایت در هم شکسته است. بازگشت به دوران استمالت و تعادل پیشین سراب و خواب و خیال است. و حالا 2.5 ماه بعد از شروع کار رئیس جمهور آمریکا، خامنه‌ای به ناچار به تشدید حمله و درگیری علیه پایگاه‌های آمریکا رو آورده. و اما 5مین موضوع اقتصاد کشوره که از وضعیت در حال فروپاشی اون میشه زیاد صحبت کرد، اما بر اساس گزارش‌ها خیلی هم نیاز به توضیح نداره. از ورشکستگی نظام بانکی، ورشکستگی صندوق‌های بازنشستگی، ورشکستگی نظام تأمین اجتماعی تا سقوط بازار بورس. کارشناسان رژیم میگن اگر تبلیغات را کنار بگذاریم، امروز هیچ کس در ایران، نه دولت روحانی، نه مجلس و نه سپاه پاسداران، قادر نیست کشور را از باطلاقی که در آن گرفتار شده بیرون بیاورد. در این شرایط خامنه‌ای یا باید درآمدها و ثروت کشور رو برای به گردش درآوردن چرخ‌های تولید، ایجاد اشتغال و رفاه عمومی هزینه کنه، که در این صورت باید از اولویت دادن به سپاه و ماشین سرکوب و جنگ و تروریسم دست برداره و قدم در مسیر استحاله و از دست دادن قدرت خودش بذاره، و یا اینکه مسیر کنونی رو ادامه بده که همه راه حلاش برای تأمین هزینه‌های رژیم از نوع گرون کردن بنزین در آبان، یعنی تأمین هزینه‌ها اون هم از جیب مردم، مثل بالا بردن نرخ ارز خارجی که به اعتراف رئیس دفتر آخوند روحانی یک سیاست عامدانه رژیمه، و همچنین کسب درآمد از بازار بورس که میگن 1400,000 میلیارد تومان مبلغشه، البته به قیمت برجا گذاشتن چندین میلیون نفر مال باخته و همچنین خالی کردن جیب‌های 10 میلیون نفر دیگه. این سیاست ضد مردمی آتش نارضایتی‌ها علیه کل رژیم رو روز به روز بیشتر دامن میزنه که در اینجا همون تناقض مرگبار سرباز میکنه.
حقیقت اینه که توافق اتمی، برنامه موشکی یا لغو تحریم ها که جای خودشو داره، امروز حتی وارد کردن واکسن و تأمین شغل و نون و آب مردم هژمونی خامنه‌ای رو در هم میشکنه. اون در مسیر قرار گرفته که هر قدمی که برمیداره تعارض جامعه علیه رژیمش آتشین تر میشه. دوستان عزیز، رفقا و خواهران برادران، نمایش انتخابات که رژیم در پیش داره صحنه دیگه‌ای از همین تناقض مرگباره که بهش اشاره کردم. خامنه‌ای برای کنترل اوضاع به سپردن کرسی ریاست جمهوری به یکی از گماشتگان خودش و تکپایه کردن حکومت احتیاج مبرم داره. اما این تغییر کل رژیم رو در برابر یک جامعه ناراضی آسیب پذیر میکنه. حالا اگه خامنه‌ای و سپاه پاسداران از پس اجرای این طرح برنیان، شکافی به مراتب بزرگتر از دوره‌های قبل در رأس حاکمیت ایجاد میشه که قبل از هر چیز هژمونی خامنه‌ای رو متزلزل میکنه. اما تا اونجا که به مردم ایران و مقاومت ایران و شورای ملی مقاومت برمیگرده، نمایش انتخابات فقط وسیله‌ای برای پوشاندن چهره کریه و خونخوار استبداد دینیه. نمایش انتخابات ولایت فقیه نه آزاده و نه از هیچ یک از استانداردهای جهانی انتخابات برخورداره و نه مردم ایران برای اون کمترین مشروعیتی قائلند. در 4 دهه گذشته شورای ملی مقاومت تمام نمایش‌های انتخاباتی رو قاطعانه تحریم و رقم‌سازی‌های رژیم برای افزایش چند برابری درصد مشارکت رو افشا کرده. این بارم شعبده انتخاباتی فاشیسم دینی از طرف مردم ایران پاسخی جز طرد و تحریم سراسری نداره. آری، رأی ما سرنگونی است. ما میگوییم نه به رژیم ولایت فقیه و آری به یک جمهوری دموکراتیک. آری به یک جمهوری کثرت‌گرا بر اساس انتخابات آزاد، جدای دین و دولت، برابری زن و مرد، لغو حکم اعدام، رفع همه تبعیضات علیه پیروان مذاهب گوناگون و خودمختاری برای همه ملیت‌ها. دوستان گرامی، شکوفایی موقعیت انقلابی برای سرنگونی رژیم در 2 پهنه اساسی آشکار شده. اول در گسترش و تثبیت کانون‌های شورشی و توقف ناپذیری فعالیت‌های اونها، به طوری که در سال 99 به رغم همه ضربات و دستگیری‌ها هم تعداد کانون‌ها و هم کمیت و کیفیت فعالیت‌های ضد اختناق اونها به میزان قابل توجهی افزایش پیدا کرده. اما دومین پهنه‌ای که موقعیت انقلابی خودش رو در اون نشون میده، درخشش یگانه آلترناتیو دموکراتیک رژیم، یعنی همین شورای ملی مقاومت ایران است. فعالیت‌های سیاسی و بین‌المللی شورا در سراسر سال ادامه داشت و موفقیت‌های شایانی هم کسب کرد. روشنگری‌های ارزشمند اعضای محترم شورا در افشای دسیسه‌های رژیم و مأمورانش علیه مقاومت مردم ایران و برگزاری کنفرانس‌های بین‌المللی متعدد، به خصوص گردهمایی اینترنتی سالانه مقاومت و فعالیت‌های دیپلماتیک شورا و تلاش‌هاش در مجامع جهانی مدافع حقوق بشر بیانگر همین موقعیت. قطعنامه 2 حزبی اکثریت مجلس نمایندگان آمریکا، اون هم با 222 امضا در خرداد ماه گذشته، و قطعنامه 158 نماینده کنگره جدید
در حمایت از طرح 10 ماده مقاومت ایران و نفی دیکتاتوری های شاه و شیخ بسیار گویا و روشنگری. هر دو قطعنامه تصریح میکنه که مردم ایران دیکتاتوری سلطنتی را رد کرده و مخالف دیکتاتوری مذهبی هستند. 30 آذر گذشته 225 عضو مجلس خامنه‌ای با انتشار بیانیه‌ای خشم خودشون رو از موقعیت بین المللی مجاهدین و شورای ملی مقاومت نشون دادند و گفتند پارلمان اروپا همیشه حامی و پشتیبان مجاهدین و گروه‌های تجزیه طلب بوده و رهبران گروه‌های تروریستی را در محل این پارلمان میزبانی می‌کند و به فعالیت آزادانه آنها میدان می‌دهد. در این میان دستگیری و محکومیت دیپلمات تروریست رژیم و 3 مزدور رژیم به جرم تلاش برای انفجار تروریستی در گردهمایی سالانه مقاومت یک نقطه عطف، همچنان که بسیاری از شما خودتون گفتید و نوشتید و اعلام کردید. به خصوص که اسنادی به دست اومده که افراد دیگه‌ای مستقیما از اسدی پول دریافت می‌کردند. بنا به گزارش مطبوعات لیستی از این افراد به دست پلیس افتاده که منم در پیام نوروزی همین امسال گفتم که ما خواهان اون هستیم که مقامات ذی‌ربط بدون کمترین ملاحظه تمام مندرجات و اسناد و اسامی و آدرس های به دست اومده در دفترچه های این دیپلمات تروریست رژیم رو منتشر کنند. دوستان عزیز، موقعیت شورای ملی مقاومت بیش از هر چیز حاصل رو در رویی جامعه ایران با استبداد دینیه. تو این کشاکش مهمترین تحول خیزش بزرگ آبانی که صحت و حقانیت استراتژی مقاومت ایران برای سرنگونی رژیم رو اون هم در کف خیابون ها نشون داد و جایی برای آلترناتیو های کاذب و مدعیان پوشالی باقی نگذاشت. اولین اثر سیاسی این واقعه در خیزش دیماه با شعار نه شاه میخوایم نه رهبر بارز شد و بعد از اون در سراسر سال 99 شاهد شکست، مفتضح شدن و یا از دور خارج شدن آلترناتیو های پوشالی بودیم. آخوندها برخی از مستخدمان اطلاعاتی خودشون رو که بارها علیه مجاهدین به کار گرفته بودن با ذکر نام برملا کرد. وزیر اطلاعاتشون اعتراف کرد که ساختن فیلم ها و سریال ها علیه مجاهدین کار وزارت بدنام اطلاعات است. قضایه جلادان بساطی رو که مدتها به عنوان یک رسانه مخالف غالب می کرد با قربانی کردن گرداننده اون برچید. بسیاری از مدعیان با صراحت گفتند که همین رژیم رو بر شورای ملی مقاومت و مجاهدین ترجیح میدن و به وضوح اذعان کردن که در جنگ بین رژیم و ضد رژیم در طرف رژیم قرار دارن. یادتون هست که مسعود از روز اول و در واقع از مصاحبه هاش در سال 59 می گفت در انقلاب ضد سلطنتی مشکل این بود که توده مردم به خاطر 57 سال دیکتاتوری شاه و پدرش و ممانعت از آزادی و رشد احزاب که مانع آگاهی ملی است در شعارهای فراگیر مرگ بر شاه میدونستند که چه نمیخواهند، اما دقیقا نمیدونستند که چه میخواهند و چه باید خواست. و باز در سال 64 مسئول شورا در پیام 22 بهمنش گفت خودجوشی عظیم و بسیار ضروری مردمی به خاطر کمبود سطح آگاهی توده‌ای که خود معلول استبداد نیم قرنی پهلوی بود به سازمان یافتگی بالغ نگردیده بود. یک سازمان انقلابی و مردمی هم که به لحاظ تاریخی و اجتماعی
شانس پیشرفت و پیروزی در جامعه ایران داشت، از این پیشتر به دست مشتی فرصت طلب چپنما به سود شاه و جانشین خلفش خمینی متلاشی شده و هنوز بازسازی نشده بود. از این رو مرزهای بین انقلاب و ضد انقلاب به هیچ وجه روشن و تعمیق شده نبود، چون در عین اینکه عامه مردم میدونستند چه چیز را نمیخواهند و چه کسی باید سرنگون شود، اما همگان دقیقاً نمیدانستند که چه چیز را میخواهند و چه جانشینی با کدام ماهیت و خصوصیات بایستی بر سر کار بیاید. این ترجیبند بسیاری از پیام‌های مسئول شورا بوده و باز در پیامش در 22 بهمن سال 1376 که میگه نقطه ضعف آن دریای مواج و پرتب و تاب جنبش‌های خودانگیخته کمبود عمق و آگاهی سیاسی بود. مردم ما می‌دانستند چه نمی‌خواهند. شاه و رژیمش را نمی‌خواستند، اما معلوم نبود که چه می‌خواهند. اینطور بود که از فردای سقوط رژیم شاه انواع و اقسام مدعی‌های سیاسی، انواع و اقسام میوه‌چین‌ها و فرصت طلب‌ها به میدان آمدند. بله، 40 سال بعد از 30 خرداد و مقاومت تمام عیار در برابر دیکتاتوری ولایت فقیه و 120,000 شهید و قتل عام زندانیان سیاسی و قیام‌های دی 96 و آبان 98، حالا که دیگه رأی هر ایرانی سرنگونیه، دوباره و 40 باره همچنان که از فردای 30 خرداد گفتیم، میگوییم آری به تغییر دموکراتیک و انقلاب دموکراتیک و به جمهوری دموکراتیک. یادتون هست که من در گردهمایی سالانه مقاومت در سال 97 گفتم رود سرخ خون شهیدان به طور تاریخی نه جایی برای سبز شدن ارتجاع آخوندی باقی گذاشته و نه جایی برای ارتجاع سلطنتی. حال اگر بدون تشکیلات و سازمان رهبری کننده، بدون عبور از کوره‌های گدازان سنجش و آزمایش و بدون پرداخت قیمت و فدا و مجاهدت میتوان به کار این رژیم پایان داد، ما میگوییم بفرمایید، درنگ نکنید. اگر بدون سابقه و پشتوانه جنگیدن با دو رژیم، بدون مرزبندی با دیکتاتوری و وابستگی، بدون مقاومت سراسری و کهکشان شهیدانش و بدون در افتادن با اصل ولایت فقیه و اصلاح طلبان قلابی میتوان حاکمیت مردم را جایگزین کرد، بفرمایید، درنگ نکنید. اگر بدون مقابله با خمینی بر سر جنگ ضد میهنی و گل گرفتن تنور جنگ، بدون تحمیل آتش بس، اون هم با 100 رشته عملیات ارتش آزادی بخش ملی و فتح مهران و پیشروی تا دروازه کرمانشاه و بدون افشای جهانی برنامه‌ها و تأسیسات اتمی، موشکی، شیمیایی و میکروبی رژیم آخوندی میتوان آخوندها رو به زیر کشید، بله، درنگ نکنید. و اگر بدون افشای جهانی نقض حقوق بشر و جنایت‌های رژیم در 67 قطعنامه ملل متحد، بدون جنبش دادخواهی زندانیان سیاسی قتل عام شده، بدون کارزار اشرف نشانها، اون هم در 4 گوشه جهان، بدون برنامه و طرح‌های مشخص شورای ملی مقاومت و دولت موقت برای دوران انتقال حاکمیت به مردم ایران و سرانجام بدون رهبری آزموده و مشخص که 5 دهه این مبارزه سهمگین رو پیش برده، ولی اگه بدون اینها میشه این راه 50 ساله رو یک شبه طی کرد و صرفاً با رویای حمایت خارجی یک تغییر واقعی در ایران ایجاد کرد، بفرمایید،
این گوی و این میدان. تو این 40 سال مدعیانی که اهل قیمت دادن نبودن همه شانس خودشون رو آزمایش کردن، ولی واقعیت ها و تجربه ها نشون داده که این رژیم تاریک و سیاه نه استحاله و اصلاح میشه و نه سبز و مخملی. سرنگونی رژیم لاجرم قیمت میخواد، فدا و صداقت میخواهد، سازمان و تشکیلات میخواهد، جایگزین مستحکم سیاسی میخواهد، بله، کانون شورشی میخواهد و ارتش آزادی. در این حال چنان که مسعود در جنبندی قیام دیماه 96 گفته، ما رقیب کسی برای رسیدن به قدرت نیستیم و قطعاً کسی هم رقیب مجاهدین در مسیر صدق و فدا و پرداخت کردن نیست. دوستان و حضار گرامی، اثرگذاری شایسته شورای ملی مقاومت به خصوص با نقش مسئول شورا برجسته میشه. در همین دوره 1 سال اخیر اون در قبال مهمترین تحولات مربوط به ایران نکته به نکته روشنگری کرد و جوانان شورشگر رو در میدان نبرد سرنگونی سمت داد و پیش برد. مسئول شورا موضوع دارایی و سرمایه‌های بنیادها و مؤسسات تحت کنترل خامنه‌ای رو یادآوری کرد که باید این دارایی به بهداشت و درمان مردم و تأمین حقوق زحمتکشان اختصاص پیدا کنه و همین فراخوان به یک خواست عمومی تبدیل شد و حتی به داخل صفوف و رسانه‌های رژیم راه برده. او خواست و حرف اکثریت مردم ایران رو به بلوغ رسوند که سپاه پاسداران باید منحل شود و باز گفت رژیم ولایت فقیه جانور درنده است در حال خوردن و قتل عام مردم و منابع و طبیعت و دارایی‌های ایران. با چوب حراج به خزر و خلیج فارس و جزایر و ماهیانش، با انهدام ذخایر زیرزمینی آب و بحران بی‌آبی، با عواقب زیست محیطی پروژه اتمی، با جنگل‌های آتش گرفته و سوخته و با ادبیات و فرهنگی که در چرخ گوشت ولایت فرو رفته است. در قبال فریبکاری‌های رژیم برای انکار بیایندگی رژیمشون، مسئول شورا این حقیقت رو روشن کرد که در دستگاه محاسبه خامنه‌ای عنصر اصلی و کلیدی که خلق و ارتش گرسنگان و محرومان باشه جایی نداره. اما خامنه‌ای کور خونده. حتی اگر مثل شاه آمریکا و اروپا و چین و ماچین رو هم با خودش داشته باشه، باز هم سرنگونی و سقوط سوخت و سوز ندارد. حالا اگر بپرسیم که در گیر و دار بنبست و بیراه حلی رژیم اوضاع ایران به چه سمتی خواهد رفت و چه چشماندازی وجود داره، پاسخ اینه که حرف آخر رو مردم و مقاومت ایران و کانونهای شورشی و ارتش آزادی خواهند زد. قیام آبان الگوی جامع و درخشانی از چگونگی سرنگونی رژیم به دست نیروی شورش و قیام خلق کرد. سران رژیم و سپاه پاسداران وحشت زده اصلا میپرسیدند چگونه قیام کنندگان تونستند یک باره در 200 شهر به 900 مرکز رژیم حمله کنند؟ چی شد که همه هدفهای مشابهی رو در هم کوبیدند؟ و چی شد که همه روش‌های مشابهی رو به کار می‌بردند؟ حقیقت این است که این نیروی شورش و قیام در دل جامعه ایران محصول همون بذرهایی که 120,000 شهید راه آزادی و مبارزه و پایداری طولانی مجاهدین و شورای ملی مقاومت در جامعه ایران کاشته.
نیروی طغیان جامعه ایران، نسل آگاه و به پا خاسته‌ای که کانون‌های شورشی و عملیات ضد اختناق اونها فانوس‌های راهنمای اون شورشگرانه. شورای ملی مقاومت ایران افتخار میکنه که در 4 دهه گذشته از زمان تأسیسش تا امروز پیوسته بر سرنگونی تمامیت رژیم ولایت فقیه پافشاری کرده. پیوسته همه توهم پراکنی ها درباره رفرم پذیری و استحاله پذیری رژیم رو افشا و باطل کرده و گفته که این رژیم رفرم ناپذیره. پیوسته همه دروغ ها و شیادی ها درباره وجود میانه رو و اصلاح طلب در فاشیسم دینی رو نقش برآب کرده و حیات سرفرازانش نای بزرگ و تاریخی مردم ایران به شاه و شیخ است. به همه زنان و مردان سرفرازی که برای حمایت از این شورا و اهداف آزادی خواهانه و دموکراتیک اون به پا خواستند درود میفرستم. به خصوص به زندانیان سیاسی شجاعی که در زندانهای خامنه‌ای پایداری میکنند و بینام و نشان ایستادگان و پرچمداران استوار آرمان آزادی و برابری مردم ایرانند. مطمئنم که شورای ملی مقاومت در ایفای به تعهد و عهدش به خصوص در سال جدید با سرعتی 100 چندان به پیش خواهد رفت تا خواست مردم ایران، یعنی سرنگونی این رژیم و رهایی مردم ایران از شر این استبداد مذهبی را هرچه سریعتر عملی کند. با تشکر از همه شما.